بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت بینندگان عزیز، گزارش مسابقات قهرمانی سوپر استار و سوپر فایت رینگ 20 کشور رو در خدمتتون هستیم. در ابتدا از قهرمان برجسته آقای محمد شریفی و در وزن 90 کیلوگرم بله دعوت شد که به رینگ دعوتشون کردن. بله وارد رینگ شدن آقای شریفی، دارنده 5 دوره قهرمانی و در اینجا دعوت میشه قهرمان کنگفو، قهرمان ویتنام از شهر تهران، علی تکلو با چه استیل زیبایی وارد میشن. بله با در خدمت آقای هرمزی هستیم، گزارشگر فنی این مسابقات. آقای هرمزی در خدمتتون هستیم. بله به نام خدا بنده هم سلام و عرض ادب دارم خدمت بینندگان محترم، همچنین جناب عالی دوستان دیگه که زحمت کشیدن برای این برنامه. در مقابل حریفی از تهران و حریفی از دماوند، آقای محمد شریفی با کلاه آبی، آقای علی تکلو با کلاه قرمز در وزن 90 کیلوگرم جهت عنواندار قهرمان سوپر فایت. بله ضرباتی که از سوی آقای محمد شریفی اجرا میشه، ضربه روی پا از سمت چپ بود که با پای چپ که عنوان ناکدانی رو آقای علی تکلو داشت، از سوی داور وسط اعمال شد. آقای فخرایی این بله درگیر بین دو بازیکن، رد و بدل شدن دو حمله دوباره از سوی آقای محمد شریفی و استقامت آقای علی تکلو رو میبینید که دوباره ضربات پی در پی رد دادن ولی هیچ امتیازی کسب نمی‌کنه. ضرباتی که به دستکش میخوره امتیازی رو نداره. نه ما توی شوت بوکسینگ ضرباتی که به دست به دفاع به صورت بلوکه بشه به هیچ عنوان امتیازی رد و بدل نمیشه. حتما باید ضربات به صورت تمیز و جای مجاز اصابت بکنه تا امتیاز خودشون رو بگیرن. بله هم تحرک نشون داده خودش های هرمزی شریفی. خب بالاخره این تحرک که به درد نمیخوره، حتما باید تحرک به جا و به موقع کسب امتیاز باشه. تحرک الکی امتیاز رو به خودش نمیتونه اختصاص بده. بله اینجا امتیازی رو آیه علی تکلو رو میگیبینی. هر دو بازیکن جسور و زیبا در مقابل هم دیگه یک مبارزه قشنگی داد. این زمین خوردن ها تأثیری داره در بازی، در امتیاز اگر با ضربه امتیازها باشه بله، ولی بدون ضربه باشه هیچ تأثیری نداره. در واقع امتیاز رو هیچ بازیکن اینجا رد و بدل نمیشه. در پایان راند اول به صدا در اومد. پایان راند یکم رو که برای استراحت الان فایترها رفتن، راهنمای کوچه رو میبینیم که بله اون علی تکلو بود، این هم آقای محمد شریفی که در کانال کوچه راهنمای کوچه رو میبینیم. این ضرباتی که باعث ناکدانی شد چند امتیاز رو از دست داد آقای تکلو؟ ببین ضرباتی که میخوره خود اون ضربه اگه یک امتیازی باشه یک امتیاز میگیره، دو امتیاز و خود ناکدان جداگونه امتیاز یک خود داره که در مجموع جمع‌بندی میشه ناکدان جدا و امتیاز هم جداگونه ثبت میشه. بله آیه فخرایی من ببینم که راند دوم شروع شد، هر دو بازیکن در مقابل همدیگه با احتیاط و با فعلا دارن همدیگه رو برانداز می‌کنن. بله ضربه اول آقای شریفی، آقای تکلو ضرباتی رو می‌بینیم که از سوی هر دو بازیکن. آقای محمد شریفی یک بازیکن تمام عیار 90 کیلو و آقای تکلو یک جوان با انگیزه در مقابل این جوان این
فایتر خوشنام دماوندی ایستاده. می‌بینید که هم استقامت خوبی کرده، هم که بازی رو خوب داره اداره میکنه. در راند دوم هستیم ما. امیدوارم بله حمله دوباره از سوی علی تکلو و امتیازهای بدلکاری از سوی محمد شریفی. ببینید خیلی بله دوباره حمله از سوی محمد شریفی که کنار رینگ میبره. اینجا هم امتیاز دوباره ضربه زانوی تکلو. بله امتیاز داشت. بله به بدنشون، به بدن آقای شریفی. بله به بدن ببین امتیازات داوران کنار کاملا با هوشیاری آگاهانه ثبت میکنن که آخر هر راند جمع میشه توسط داور کنار، داور سرداور اعلام میشه. جا داره که اینجا تشکر بکنیم از کمیته داوران. واقعا بله آقای داوری خوبی رو مسئول کمیته داوران انجام دادن. چه ضربه ای را زد آقای شریفی که به موقع بود. این نشان میده که فایتر چقدر باهوشه. این که داخل رینگ رفتن خیلی. بله پایان راند دوم اعلام شد و بازیکن‌ها رفتن برای استراحت. بازی زیبایی را دیدیم از صحنه آهسته. بله همون ضربه که گفتم با هوشی اعلام. بله اینم ضربه که در جوابش. امیدوارم که در راند سوم هم بازی زیبایی را از این بازیکن‌ها ببینیم. در وزن 90 کیلو ببینیم کی قهرمان سوپر فایت شوت باکسینگ کشور خواهد شد. آیا محمد شریفی یا علی تکلو؟ 2 دقیقه بیشتر به این عنوان باقی نمونده. آقای شریفی نشون داده که از قدرت بدنی بالایی برخورداره. یک فیزیک خیلی عالی داره. بله ضربات پی در پی و فکر میکنم که آقای هرمزی امتیازی با چه ضربه از سوی علی تکلو. یک لحظه داورم که جا بمونه خیلی راحت جواب داد، ولی یک لحظه داورم تحت تاثیر قرار گرفت و کنترل خوش از دست داد. دوباره تکرار اون ضربه فران که در مقابلش آیه شریفی جواب با پای چپ بود که تعادل حریف رو به هم زد. هر دو امتیاز میگیرن. یک امتیاز که باند آبی میگیره و یکی سمت نه اینجا شریفی به خاطر سر بودن زمین کنترلشون از دست دادن. داور تذکر میده بهشون که اینجا از کوچ ها داور خواست که زمین و مسابقه رو تمیز کنن. گوشه‌های رینگ برای استراحت که میرن آب ریخته میشه، به همین دلیل پای بازیکن‌ها سر میخوره، احتمال زمین خوردنشون زیاد میشه. امیدوارم کوچه هم دقت کنین آبا رو روی رینگ نریزن. بله دوباره حمله بدون امتیاز آیه شریفی. واقعا خستگی ناپذیر دارن مبارزه میکنن در وزن 90 خیلی با این جسورانه سرعت قشنگ و زیبا. این نشون میده که بالا بودن توان فنی و فیزیکی این دو فایتر رو نشون میده. امیدواریم این سر بودن زمین داره وقتو در بازی ایجاد میکنه و وقت بازیکن‌ها رو میگیره. علی همون که گفتم دستور داور وسط برای ادامه بازی. ببینیم دوباره حمله آی شریفی. پایان راند سوم. بله نمای زیبا میبینیم از رینگ مسابقه. تصویربردار خوش‌ذوق این دوره از مسابقات. خیلی تشکر داره از همه عزیزان که زحمت کشیدن این مسابقات رو به نمایش دارن میذارن از شبکه 20 تیوی. امیدوارم که بینندگان عزیز هم لذت ببرن که در آینده مسابقات‌های زیادی رو از شوت بوکسینگ از بله این ضربه‌ای بود که بله تعادل آقای شریفی رو به هم زد. ضربه جانانه‌ای که آقای تکلو زد. ببینید برنده این میدان، قهرمان سوپر فایت شوت بوکسینگ کشور کی خواهد شد در وزن 90 کیلوگرم؟ آیه چند
لحظه ای نمونده که داور وسط میاد که خسته نباشید میگه بله، و میخواد خوشو بش اعلام میکنن. بکنه. کار قشنگ برنده فایترها و فایت داورها هست که 90 با هم کیلوگرم. باند آبی بله قهرمان محمد شریفی اعلام میشه. ما هم بهش تبریک میگیم، واقعا جانانه مبارزه کرد، ولی هیچی به نظر من از ارزش‌های زحمات و ارزش‌های تکلو آقای کم علی نمیشه. تکلو دقیقاً، کم نمیشه. دقیقاً. خیلی زیبا بازی کردن هر دو همدیگه رو فایتر. میبوسن، همدیگه رو خوشوبش به آقای میکنن. مهدی اصلا افتخاری و آقای لذت نوازی مسابقات برای شوت بوکسینگ ارسال همینه. کتاب لطفاً تشریف برد و بیارید. باخت براشون زیاد مهم فایت نیست. 90 مهم اینه کیلوگرم. که یک آقای محمد مبارزه زیبا و شریفی. جذابی رو به نمایش بذارن که بینندگان و تماشاچی عزیز لذت اینجا ببرن هم از این. کاپ قهرمانی رو بله از سوی میخوان. میهمانان عزیز میخواد اهدا بشه. بله توسط آقای افتخاری کاپ نفر اول آقای محمد شریفی رو بهش اهدا بله میکنه. ورزشکار خوشنام کشورمون آقای نفر شریفی. دوم بدن خیلی آماده ای هم داره آقای بله شریفی. نشون میده که تمرینات این هم عکسای مستمر. یادگاریش رو میندازن. بله